من با رودخانه ها آشنایی به هم رساندم، رودخانه هایی به دیرین سالی عالم و قدیمی تر از جریان خون در رگ‌های آدمی. جان من همچون رودخانه ها عمق پیدا کرده است. من در فرات غوطه خوردم هنگامی که هنوز سپید دم جهان جوان بود. کلبم را نزدیک رود کنگو ساخته بودم که خوابم را لالای می گفت. به نیل می گریستم و اهرام را بر فرازان برپا می داشتم. ترانه میسیسیپی را می شنیدم آنگاه که لیکولن در نئولان فرود آمد و لای و لجق عمیقش را دیدم که به هنگام غروب آفتاب به طلا می ماند. من با رودخانه ها آشنا شدم، رودخانه هایی سخت دیرین سال و ظلمانی. جان من همچون رودخانه ها عمق پیدا کرده است.